کتاب نسیم دگرگونی، آینده مردم سالاری در ایران، نوشته شاهزاده رضا پهلوی، گوینده مهداد یامی. فصل 1. بینش و دیدگاه من. در صحنه سیاسی یک تصویر کامل و بی‌آلایش، یعنی حقیقت، تنها زمانی پدیدار می شود که با دگراندیشی و دگراندیشان سر سازگاری داشته باشیم. تا کی میتوان دیگران را مسئول بدبختی خود قلمداد کرد؟ آیا ما مسئول نیستیم؟ کی این مسئولیت را به دوش خواهیم گرفت؟ به راستی که چنین رویدادی اتفاق نخواهد افتاد مگر آنکه مردم فرصتی برای قبول مسئولیت پیدا کنند. در حالی که نام من برای تمامی ایرانیان نامی آشناست، افسوس می‌خورم که ایرانیان به ویژه هم میهنان درون مرز با اندیشه هایم آشنایی چندانی ندارند. اینکه افکار من و اساس باورهایم به نیکی و توسط تعداد هرچه بیشتری از ایرانیان دریافته شوند، در نظر من بی اندازه اهمیت دارد. به همین دلیل قصد دارم با ارائه چند نکته بنیادی که زمینه افکارم را در مورد آینده ایران تشکیل می‌دهند به این مهم بپردازم. بسیار طبیعی است که در سیستمی آزاد، دموکراتیک و بدور از خفقان، اگر مردم با اندیشه‌های یک نهضت و یا یک رهبر همگام باشند و آنها را با آغوش باز بپذیرند، آن رهبر و آن نهضت بیگمان فرصت خواهد یافت که به آمال و اندیشه‌های خود جامه عمل بپوشاند. با این فرض، توانایی من در ارائه کردن یک رهبری نمادین و سمبولیک بستگی به پذیرش دیدگاه‌ها و اندیشه‌هایم از جانب هم‌میهنانم دارد. تجربه چند دهه پیش فرصت‌های بیشماری را در اختیار من گذارده است که در مورد معضلات کنونی کشورمان افکار و راهکارهایم را پرورش و پالایش دهم. دیدگاه‌های من نتیجه تماس و داد و ستد فکری با تعداد بیشماری از دوستان و مخالفان من است. در این راستا من خود را تنها به گفتگو با طرفدارانم محدود نکردم. حقیقت جویی برای من یکی از نخستین درس‌های زندگی بوده است. در زندگی سیاسی یک تصویر کامل و بی‌آلایش، یعنی حقیقت، تنها زمانی پدیدار می شود که با دگراندیشی و دگراندیشان سر سازگاری داشته باشیم. در واقع توان و نیروی یک رهبر نواندیش از تماس و آشنایی با افکار و ایدئولوژی های گوناگون به وجود می آید. تصمیم گیری نمی تواند و نباید بر اساس داد و ستد فکری با مشاورانی که یک شکل و یکسان می اندیشند صورت بگیرد. من از دوران کودکی از چاپلوسی و تملق و آدم‌هایی که کورکورانه در مقابل هر اشاره‌ای عبارت بله قربان بر زبانشان میرفت بیزار بودم. امروز نزدیکترین یاران و رایزنان من می‌دانند که من از آنها جز حقیقت و راستگویی اندیشه دیگری را نمی‌پذیرم. البته فرهنگ سنتی ما مملو از تواضعات و تعارفات پیچیده و روابط بغرنج است. ناگفته نماند که رایزنی آغشته به دروغ و گزارش‌های دستچین شده‌ای که از جانب برخی به دست پدرم می‌رسید در نهایت خیانتی بود به او و مهمتر از او به ملت. با چنین خاطره است که من همواره افکار و اندیشه‌های افراد گوناگون را جویا می‌شوم، افرادی با ایدئولوژی‌های متفاوت. در صحنه بین‌المللی من با رهبران برجسته، اعم از پادشاهان، رؤسای جمهوری، نخست وزیران، رهبران احزاب و شخصیت‌های سیاسی و دانشگاهی و بازرگانی گفتگو داشته و در کنار آشنایی با یکایک آنان از اندیشه‌هایشان بهره‌مند شده‌ام. من تجربه‌ها و روش‌های آنان را مطالعه کرده و با آنها به تبادل نظر نشسته‌ام. این آزمون نگاه ویژه‌ای را برایم به ارمغان آورده است. نگاهی که تحقق پذیری و کاربرد سیستم‌های مختلف اجتماعی و اقتصادی و سیاسی را برایم آشکار کرد.
من به این نتیجه رسیدم که با وجود تفاوت‌های فرهنگی و موقعیت استثنایی ما، معضلات و مشکلاتمان درمانپذیر بوده و همیشگی نیستند. در واقع حکومت‌ها در سرتاسر جهان با دشواری‌های مشابهی رو در رو هستند و با برخورداری و بهره‌جویی از مدل‌ها و روش‌های متنوع به درمان دردهای ملیشان می‌پردازند. تمام این رده‌ها و مراتب در شرایطی آزاد و با توسل به مباحثه و داد و ستد فکری انجام می‌شوند. داد و ستدی که میان ارگان‌های دولتی و غیر دولتی و نهادهای دانشگاهی داخلی و بین‌المللی صورت می‌گیرد. اگر که انتظار پیروزی به صورت راهکارهای ایرانی را داریم، بدیهی است که کشور ما هم سخت نیازمند چنین فضای باز و آزادی است. تجربه‌های این سالها برای من فرصت مناسبی به وجود آورده تا اندیشه‌های سیاسی و فلسفی خود را در بوته آزمایش گذارده به سازماندهی و تنظیم افکارم بپردازم. من خوشبینم، چرا که باور دارم از تنگنای کنونی بیگمان رهایی خواهیم یافت. بدبینی و نومیدی که روحیه بسیاری از هم‌میهنان ما را تحت تأثیر قرار داده، از عواقب مستقیم یک محیط بسته و سرکوبگر است. هموطنان ما در چنین شرایطی فرصت و موقعیتی برای شرکت در گفتگوها و مناظره‌های عمومی را نداشته‌اند تا ماهیت معضلات را بررسی و ارزیابی کنند یا اینکه مشروعیت و کلیت نظام ملایان را چالش کنند. در این راستا مایلم که مرام و تفکرم را ارائه کنم، تفکری که به پایه‌های اساسی دیدگاهم در مورد ایران شکل داده اند. اول، من به خودفرمانی به عنوان ستون و محور اصلی و کلید تمامی آرمان‌های ملی باوری استوار دارم. فقدان و نبود مردم سالاری در گذشته یکی از بزرگترین سرچشمه‌های ضعف و آسیب پذیری ما بوده است. آنچه ایران ما نیازمند آن است، در واقع بیش از فرایند دموکراسی، یک تجربه عملی و پراتیک در بکارگیری مردم سالاری است. امروز تاوانی که می‌پردازیم، فقدان همان تجربه عملی است. با این گفته، رهایی و آزادی ایران مهمترین هدف و اولویت من است. بدون آن هیچ پایگاه و بنیادی نخواهیم داشت. اینکه من فرزند آخرین پادشاه ایران هستم نکته‌ای است که بر هیچ کس پوشیده نیست، اما مسئله اصلی نیست. هدف من این است که یک دموکراسی عرفی را در ایران بنیان کنم. برای این منظور نخست باید هم‌میهنان ما از بند اسارت آزاد شوند و من به نیکی آگاهم که هر نوع بحث و جدل در مورد پادشاهی در ایران یا من باب مثال جمهوری منجر به تفرقه اندازی خواهد شد و در بخشی چنین حساس از تاریخمان مسئله مهم و حیاتی اتحاد را متزلزل خواهد کرد. شایستگی نهادی که من نماد آن هستم تنها بعد از زمانی سنجیده می شود که ما برخوردار از یک نظم سیاسی بر پایه خودفرمانی و یک مردم سالاری بی‌آلایش باشیم. در این بره از زمان ایرانیان نباید بگذارند که هیچ بحث و جستاری روند دموکراسی را از سطر اولویت‌های ملی برکنار کند. اما چرا در گذشته استقرار یک رهبری دموکراتیک برایمان دشوار بوده است؟ دلایل متعددی وجود دارد، ولی به نظر من باید نخست به روحیات ملی خود بپردازیم، روحیاتی که گرایش به پرستش مردی شمشیر به دست و سوار بر اسب دارد و یا تقدیس یک ناجی که تمامی امیدها را میتوان در او خلاصه کرد. به عنوان شاگردی که از تاریخ کشورش درس‌های فراوانی آموخته، من با قاطعیت میگویم که ایرانیان دیگر نیازی ندارند که در انتظار یک ناجی بنشینند، چرا که تنها سوارکار آن اسب ما مردم و شمشیرمان همان عزم و اراده ملی است. ایران
در چند دهه گذشته دوران تاریک و غم‌انگیزی را سپری کرده است، دورانی که بر یکایک ما در هر کجای دنیا که بوده ایم اثری نامطلوب بر جای گذارده است. ولی من اطمینان دارم که هر یک از ما درسی از این تجربه تلخ آموخته ایم. ما نمیتوانیم و نباید در انتظار رهبری باشیم که تمامی راه حل‌ها را بر روی ظرفی زرین گذارده و به ما ارائه دهد، رهبری که با یک چشم به هم زدن زندگی شیرین و بی دغدغه‌ای را برایمان به ارمغان بیاورد. باید از پایه آغاز کنیم. تلاش برای بازسازی ایران، برای آنکه دوباره تبدیل به کشوری نمونه و سربلند شود، وظیفه ملی تک تک ماست. باید بالاترین توان خود را به تحقق چنین آرمانی معطوف کنیم. مسئولیت تمامی تصمیمات و نتایج آنها باید بر دوش مردم ایران باشد. با این گفته من تأکید می کنم که مردم سالار شدن پیش شرط و لازمه پیروزی ماست. شکل و فرم ویژه مردم سالاری می تواند در زمانی دیرتر از طریق یک همه‌پرسی ملی معین و مشخص شود. در درجه دوم باید نه به گذشته که به آینده بنگریم. رویدادهای بسیاری در طول نیم قرن گذشته ما را مملو از احساسات گوناگون کرده اند. آنچه در مورد گذشته در باور ما جای گرفته است، چه خوب و چه بد، باید به خاطر داشته باشیم که حتی بهترین های دیروز هم نمی توانند پاسخگوی نیازهای امروز باشند. هر دوره‌ای شرایط و نیازمندی‌های ویژه‌ای دارد که در حین بازسازی آینده ما باید درک کاملی از آنها داشته باشیم. وقت انتقام جویی نیست و نباید هم میلی برای آن وجود داشته باشد. در مورد مسائل گوناگون هر یک از ما گله و شکایتی داریم، ولی پیگیری این موارد می تواند ما را به گرداب انتقام جویی و دور باطل کینه توزی بکشاند. ایران ما باید با برنامه و طرحی نو به پیش بتازد. سوم، باید سنت مدارا را در فرهنگ خود احیا و تقویت کنیم. کشور ما مجموعه‌ای است غنی از ادیان و اقوام و گروه‌های سیاسی. در این قالب هیچ گروهی نباید چیره دستی کند. در کشورمان یکایک شهروندان ایرانی باید حس و باور کنند که در خانه خود زندگی می کنند. بدیهی است که دیدگاه‌ها و آرمان‌های آحاد جامعه یکسان و یکنواخت نیستند. بیگمان باید جایی برای ابراز و ارائه آنها موجود باشد. وقت آن فرا رسیده است که بنیاد مدارای فرهنگی، مذهبی و قومی خود را دوباره استوار کنیم. این تنها به این محدود نمی شود که به دگراندیشان اجازه حضور و رخصت ابراز عقیده داده شود، بلکه نکته در شناخت این است که تنوع و چندگونگی گهواره مردم سالاری و ضامن یک جامعه مدنی پویاست. چهارم، وسایل پیوند و ارتباط. اینها ابزاری محوری هستند که تقریبا تمامی جوانب عصر حاضر را تحت تأثیر خود قرار دادند. ما برای پیروزی به این ابزار حیاتی نیازمندیم. با این گفته من باور دارم که میتوان با سرخوردگان و مخالفان درون رژیم گفتگو و ارتباط دو سویه ایجاد کرد. این پیوند و ارتباط نه تنها میتوانند ابزار سرعت بخشیدن به روند دگرگونی باشند، بلکه مهمتر از آن اقتدارگرایان را از گوشه‌گیری و از میان بردن دریچه کوچک تنفس برحذر می کند. دریچه‌ای که از طریق آن دانشجویان دلیر ما خواستهای خود را برای دستیابی به آزادی کامل و بی‌قید و شرط عنوان کرده اند. بدیهی است که در این راستا پیوند و ارتباط با سرخوردگان نظام به معنای چشم پوشی از کوتاهی‌های رژیم ملایان یا مشروعیت بخشیدن به آن نیست. پنجم، ما به یک روند التیام نیازمندیم. یک نسل طول کشید تا مردم بتوانند دوران پیش از انقلاب را با برداشتی عینی و بدور از تعصب بررسی کنند.
در این راستا برای درک کامل موقعیت نسلی که در یوغ رژیم ملایان به سن بلوغ رسیده به زمان نسبتاً طولانی‌تری نیاز است. از هم‌اکنون شاهد تغییر عقیده عده بیشماری هستیم که خود در برپایی نظام دینسالار نقشی فعال داشتند. بیش از پدران و مادرانشان فرزندان انقلاب که خود را قربانیان بیگناه آن رویداد می‌دانند مجازند که به دنبال مطالبه حق تعیین سرنوشت خود باشند و تسلیم تصمیمی که نسل گذشته برایشان گرفته است نشوند. خوشبختانه با کنار گذاردن احساسات مردم برداشت عینی بیشتری نسبت به این روند پیدا می‌کنند. امروز در گوشه و کنار کشورمان مردم به وضوح و آشکارا رژیم ملایان را چالش کرده و در پی یافتن راه حل‌هایی هستند تا ایران عزیز را به سرمنزل مقصود هدایت کنند. اگر هدف نخستین انقلاب آزادی بیشتر بود، بیگمان عکس آن ثابت شده است. هدف البته همان است، ولی بیگناهی و سادگی امروز به هوشیاری سیاسی تبدیل شده است. هیجان و آشفتگی ملی در چند دهه پیش بیشتر سرچشمه در احساسات داشت تا در خردگرایی و منطق. آشتی ملی امروز یک امر ضروری است. ششم، اصل تکامل مسالمت آمیز، عملکرد بدور از خشونت و ترویج مصالحه در سطح سیاسی در قلب تفکر من قرار دارند. اگر صادقانه به کارکرد ایران در یک چهارچوب مردم سالار امید بسته ایم، شهروندان ایران باید پیش داوری‌ها، ترس‌های بیجا، سوءظن‌ها و طعنه‌ها را کنار گذارده و توان خود را در تداوم یک اتحاد در عین تنوع به نمایش بگذارند. برخی از ایرانیان زمانی که از مبارزه به دور از خشونت به عنوان یک اصل اساسی صحبت می‌کنم، مرا بی‌اندازه ساده و آرمانگرا تصور می‌کنند، ولی من مبارزه به دور از خشونت را به عنوان یک شیوه آزمون شده سیاسی برای ایجاد تحول پذیرفته‌ام. کافی است که از دو تن مهندس گاندی و دکتر مارتین لوتر کینگ نام ببرم. این دو با بهره‌جویی از متدهای مبارزه بدور از خشونت موفقیت‌های غیرقابل انتظاری کسب کردند. البته به خوبی آگاهم که مبارزه بدور از خشونت چندان کاربردی ندارد مگر آنکه رژیم مورد نظر به مرحله بحران رسیده و هیچ اعتمادی به سیاست‌های خود نداشته باشد. به اعتقاد من این همان حالتی است که سراپای بسیاری از ملایان حاکم را فرا گرفته است. برخی علائم حاکی از این نکته هستند که شماری از افراد واقعیت‌گرا در درون همین رژیم احتمالاً به دنبال کوره‌راهی برای خروج از این تنگنا هستند. اما چگونه باید با این روند برخورد کرد؟ خبر دلگرم کننده آن است که اوضاع در تهران البته به طور کلی به سمت و سوی درستی سرازیر شده است. هر روز که می‌گذرد رژیم اعتماد به نفس خود را بیشتر از دست می‌دهد. حتی بلندپایگان رژیم هم از ابعاد گسترده خشم و نارضایتی مردم آگاهند و قصد ندارند که شاهد تکرار وقایع بهمن 57 باشند. عده بسیاری از سرکردگان رژیم پی برده‌اند که گزینه تهدید و اجبار راه به جایی نبرده و سودی ندارد.